یکی از بخش‌های آزمون آیلتس آکادمیک و آزمون آیلتس جنرال بخش اسپیکینگ آیلتس هستش که خیلی از بچه‌ها توی اون مشکل دارن. توی این ویدیو میخوام 2 تا داوطلب رو با هم مقایسه بکنم. داوطلبی که نمره 6.5 میگیره حد اکثر و داوطلبی که نمره 7 به بالا میگیره توی اسپیکینگ آیلتس. میخوام بگم این 2 تا تفاوتشون چیه که همچین نمراتی رو کسب میکنن. پس خیلی خوب تا پایان ویدیو گوش کنید. احتمالاً همتون میدونید که بخش اسپیکینگ آیلتس 3 تا پارت داره. پارت 1، پارت 2 و پارت 3. خب اول از همه میخوام در مورد پارت 1 صحبت بکنم. بچه‌ها پارت 1 همتون میدونین توی این بخش ساده ترین سوال ها از شما پرسیده میشه. سوال های شخصی ازتون میپرسه. اینکه اسمتون چیه، اهل کجایین، کجا زندگی میکنین، تحصیلاتتون چیه، کجا کار میکنین، آیا توی آپارتمان زندگی میکنین و سوالاتی از این قبیل. در واقع سوالاتی که توی پارت 1 اسپیکینگ آیلتس ازتون پرسیده میشه کاملا قابل پیش بینی هستن. اما داوطلبی که توی پارت 1 داره جواب میده چجوری داره به سوالها جواب میده که نهایتا نمره 6.5 میگیره، یعنی نمره بین 5 تا 6.5 رو میگیره. ببینید اولین گزینه رو نگاه کنید، گفتیم very long answers. بچه‌ها سوالاتی که توی پارت 1 اسپیکینگ آیلتس ازتون میپرسه شما نباید به اونها جوابهای خیلی طولانی بدین. متاسفانه بچه‌هایی که نمره نهایتاً 6.5 میگیرن توی پارت 1 آزمون اسپیکینگ آیلتس جوابهای خیلی طولانی میدن. این در حالیه که شما باید توی پارت 1 به سوالها خیلی کوتاه جواب بدی، نه جوابهای خیلی طولانی بدی. نهایتاً به سوالهای پارت 1 باید نهایتاً با جملات مثلا با 2 جمله دیگه تموم کنی جوابت رو. بیشتر از 3 جمله نباشه. یعنی شما اگر بیشتر از 3 جمله به سوالهای پارت 1 جواب دادی باید بدونی که نمرت بیشتر از 6.5 نمیشه. توی پارت 1 اگزامینر به دنبال این نیست که جوابهای طولانی از شما بشنوه. شما باید جوابهای خیلی کوتاه بدی. پس کاندیدایی که میره پارت 1 رو جوابهای خیلی طولانی میده بیشتر از نمره 6.5 نمیگیره. گزینه بعدی گفتیم very formal. ببینید بچه ها شما توی پارت 1 نباید خیلی فرمال صحبت بکنید. متاسفانه چون اونجا شما استرس میگیرین و آزمون اسپیکینگ آیلتس هم به صورت شفاهی هستش خیلی فرمال و رسمی به سوالات جواب میدین، در حالی که باید کاملا اینفورمال و طبیعی باشین، نه خیلی فرمال جواب بدین. اگر خیلی فرمال به سوالهای پارت 1 جواب بدین مطمئن باشین نمرتون بین 5 تا 6.5 و بیشتر از 6.5 نمیشه. بعدی memorized answers یعنی چی؟ چون سوالات پارت 1 کاملا قابل پیش بینی هستن شما میرین یه سری جواب ها رو حفظ میکنین و همون جواب ها رو به اگزامینر میدین. بچه اگزامینر به سادگی متوجه میشه که شما این جواب ها رو حفظ کردین و نمره بیشتر از 6.5 به شما نمیده. شما باید کاملا نچرالی صحبت بکنین، نه جوابهایی رو که از قبل حفظ کردین. اگر جوابهایی رو که از قبل حفظ کردین شروع کنین و اون جوابها رو توی پارت 1 اسپیکینگ آیلتس بدین مطمئن باشین که نمره خوبی نمیگیرین، یعنی نمرتون بین 5 تا 6.5 میشه. گزینه بعدی آف تاپیک. خیلی از بچه‌ها آف تاپیک میشن، اونقدر جوابهای طولانی میدن توی پارت 1 که آف تاپیک میشن. آف تاپیک یعنی چی؟ یعنی خارج از موضوع صحبت میکنن. فکر میکنن هر چقدر بیشتر صحبت بکنن دارن به اگزامینر نشون میدن که بیشتر بلدن صحبت بکنن و همین باعث میشه که از موضوع خارج بشن و آف تاپیک بشن و آف تاپیک شدن هم یکی از مواردیه که نمره شما رو کم میکنه. حالا بریم ببینیم نگاه کنیم داوطلبی که نمره 7 8 و یا 9 میگیره چی کار میکنه که این نمرات رو میگیره. ببینید answers questions directly یعنی دقیقاً به اون سوال جواب میده، به صورت مستقیم به سوال جواب میده، اصلا طولانی صحبت نمیکنه. سوالی که ازش پرسیده رو سریعاً بهش پاسخ میده و اصلا طولانی نمیشه، نهایتاً با 2 جمله تمومش میکنه و همین باعث میشه که نمره بالایی بگیره.
بچه نچرالی صحبت میکنه، یعنی اینفورمال صحبت میکنه، فکر میکنه که داخل یه کافی شاپ نشسته و با دوستش داره صحبت میکنه. یعنی اگزامینر باید این حس بهش دست بده که اینجا من یک مکالمه آزمون آیلتس رو ندارم، من توی کافی شاپ نشستم با دوستم دارم صحبت میکنم. اینجوری باید جواب بدین، نچرالی باید جواب بدین که نمرتون بالای 7 بشه. feels like a normal conversation، کاملا نرمال صحبت میکنه، یعنی از قبل چیزی رو حفظ نکرده. اگزامینر متوجه میشه که همون لحظه داره صحبت میکنه، از قبل چیزی رو حفظ نکرده و اونجا تحویل اگزامینر نمیده. developing their answers enough but not going off topic، میگه off topic نمیشه، به اندازه کافی صحبت میکنه، خیلی طولانی صحبت نمیکنه و کاملا نچرالی صحبت میکنه. پس ببینید بچه‌ها، داوطلبی که نمره 7 تا 9 میگیره کار سختی رو قرار نیست انجام بده، کافیه مستقیما به اون سوالها جواب بده، نچرالی صحبت بکنه، خیلی طولانی و فرمال صحبت نکنه، مثل این نورمال کانورسیشن باشه، احساس کنه توی کافی شاپ نشسته با دوستش داره صحبت میکنه و آف تاپیک هم نشه. بچه ها کافیه شما برای گرفتن نمره 7 به بالا توی آزمون اسپیکینگ آیلتس چیزایی که برای نمره 5 تا 6 و نیم گفتم رو انجام ندین و سعی کنین کارایی که برای نمره 7 تا 9 گفتم رو بیشتر انجام بدین. همین باعث میشه که نمره شما افزایش پیدا کنه توی آیلتس اسپیکینگ. یعنی دیگه نیاز نیست کار خاصی رو انجام بدین، همین کارایی که گفتم، یعنی نچرالی صحبت کنین، آف تاپیک نشین و خیلی طولانی هم صحبت نکنین. همین کارهایی رو که گفتم انجام بدین، مطمئن باشین نمره 7 به بالا میگیرین. خب حالا ببینیم پارت 2 اسپیکینگ آیلتس به چه صورت هستش. پارت 2 اسپیکینگ آیلتس، توی این پارت اگزامینر به شما یک کیو کارت میده که یه دونه مین تاپیک داره، یه تاپیک بالاش نوشته شده و 4 تا بولت پوینت هم پایینش هستش. شما باید در مورد اون مین تاپیک و بولت پوینت ها صحبت بکنید. حالا بریم ببینیم داوطلبی که نمرش بین 5 تا 6 و نیم میشه توی پارت 2 چجوری داره عمل میکنه. Follow the bullet points یعنی چی؟ داوطلبی که نمره 5 تا 6 و نیم توی آزمون اسپیکینگ آیلتس آکادمیک و آزمون اسپیکینگ آیلتس جنرال میگیره چی کار میکنه توی پارت 2؟ بچه‌ها به جای اینکه اون مین تاپیک رو ببینه و در مورد اون تاپیک اصلی صحبت بکنه، میاد بولت پوینت ها رو میبینه و در مورد بولت پوینت ها صحبت میکنه. یعنی چی؟ ما باید توی پارت 2 در مورد بولت پوینت ها صحبت بکنیم، ولی نه مستقیما. یعنی چی؟ یعنی کسی که نمرش 5 تا 6 و نیم میشه میاد اول بولت پوینت اول رو میبینه، شروع میکنه جواب بولت پوینت اول رو میده، میره بولت پوینت دوم رو میبینه، شروع میکنه جواب بولت پوینت دوم رو میده، سومی رو میخونه جواب بولت پوینت سومی رو میده، چهارمی رو میخونه جواب بولت پوینت چهارمی رو میده. خب اینجوری بیشتر از نمره 6 و نیم نمیگیری، اینجوری خیلی بد میشه، اصلا نچرالی نمیشه. شما باید روی مین تاپیک فوکوس بکنید، نه روی بولت پوینت ها و یکی یکی به بولت پوینت ها به صورت اوردر، یعنی اولیو بخونی جواب بدی، دومیو بخونی جواب بدی، سومیو بخونی جواب بدی. اینجوری نمرت بیشتر از 6 و نیم نمیشه. شما باید روی مین تاپیک فوکوس بکنید. کار دومی که انجام میده چیه؟ run out of ideas. هیچ ایده ای نداره، چون بولت پوینت ها رو پشت سر هم جواب داده، دیگه هیچ ایده ای به ذهنش نمیرسه، چون نچرالی صحبت نکرده، در مورد مین تاپیک صحبت نکرده، یکی یکی سوالا رو جواب داده، دیگه ایده ای هم به ذهنش نمیرسه. همین باعث میشه که فلوئنسیش پایین بیاد و نمرش بیشتر از 6 و نیم نشه. یه مشکلی که دیگه که داره، خیلی فرمال صحبت میکنه. اسپیکینگ آیلتس کاملا این فرماله، شما اگه فرمال صحبت بکنی نمره بیشتر از 6 و نیم نمیگیری، کاملا باید نچرالی و این فرمال صحبت بکنی، نه فرمال. و بعد اینکه آف تاپیک میشه، چون در مورد بولت پوینت ها صحبت میکنه، دیگه هیچ ایده ای نداره و آف تاپیک میشه و همین باعث میشه که نمره بالایی نگیره.
اما داوطلبی که نمره 7 به بالا میگیره توی پارت 2 اسپیکینگ آیلتس چی کار میکنه؟ فوکس آن the main topic، یعنی مین تاپیک رو میبینه، شروع به صحبت در مورد مین تاپیک میکنه. خب و از بولت پوینت ها استفاده میکنه که بتونه 2 دقیقه صحبت بکنه، نه اینکه مستقیما به بولت پوینت ها جواب بده. ما باید جواب بولت پوینت ها رو هم بدیم، اما در قالب استوری، نه به صورت مستقیم. باید فوکوس کنیم روی مین تاپیک و از بولت پوینت ها استفاده بکنیم که داستان بسازیم، از بولت پوینت ها برای ساختن داستان و برای اینکه بتونیم 2 دقیقه صحبت بکنیم استفاده میکنیم. Speak naturally about the main topic for 2 minutes. باید کاملا نچرالی 2 دقیقه در مورد مین تاپیک صحبت بکنیم و از بولت پوینت هم استفاده بکنیم. Use the bullet points to help them speak naturally. دقیقاً یعنی از بولت پوینت ها استفاده بکنی که نچرالی صحبت بکنی و بهت کمک بکنن که ایده داشته باشی. در واقع در مورد مین تاپیک صحبت میکنی، از بولت پوینت ها استفاده میکنی که بتونی 2 دقیقه رو پوشش بدی و داستان سرایی بکنی و نچرالی صحبت بکنیم. پس کسی که توی پارت 2 نمره 7 به بالا میخواد برای اسپیکینگ آیلتس باید کاملا نچرالی صحبت بکنه، در مورد مین تاپیک صحبت بکنه و از بولت پوینت ها برای ساختن داستان استفاده بکنه. خب بریم سراغ پارت 3 اسپیکینگ آیلتس. بچه ها پارت 3 اسپیکینگ آیلتس یه ذره سوالات سخت تر میشه، پس کسی که نمره 5 تا 6 میگیره باید خیلی دقت بکنه. چی کار میکنه؟ متاسفانه کاندیدایی که توی آزمون اسپیکینگ آیلتس پارت 3 5 تا 6 میگیره خیلی جوابهای کوتاهی به سوالات میده. چرا توی پارت 3 کسی که نمره 5 تا 6 میگیره جوابهای خیلی کوتاهی میده؟ چون جوابها رو حفظ کرده. کسی که نمره 5 تا 6 میگیره بهتون گفتم توی پارت 1 جوابها رو حفظ کرده. اگر شما جوابها رو حفظ کنید، چون توی پارت 3 دیگه سوالاتی از شما پرسیده میشه که قابل پیش بینی نیست، پس شما هیچ ایده‌ای نداری که جواب بدی و جوابهای خیلی کوتاه میدی. این در حالیه که توی پارت 3 اسپیکینگ آیلتس شما باید جوابهای خیلی طولانی بدی که به اگزمینر نشون بدی که آیلتس اسپیکینگ در حد بالاییه، ولی کسی که جوابها رو حفظ کرده نمیتونه خیلی طولانی جواب بده و جوابهای خیلی کوتاه میده و این باعث میشه که نمرش از 6.5 بیشتر نشه. بعدی might not attempt some answers یعنی چی؟ یعنی سوالی رو از شما میپرسه و چون شما جوابها رو حفظ کردی اصلا تلاشی نمی کنی که جواب بدی به اون سوال. چرا؟ چون اونقدر سخت به نظرت میاد و چون شما حفظ کردی هیچ جوابی به ذهنت نمیرسه و ممکنه حتی مجبور بشی بگی I don't know. خیلی وقتا کسانی که نمرشون از 5 بیشتر نمیشه در جواب بعضی از سوالهای پارت 3 میگن I don't know و هیچ تلاشی نمی کنن که جوابی به اون سوال بدن. wanted to be over منتظرن که تموم بشه، میخوان که پارت 3 تموم بشه چون سوالات یه ذره سخت داره و اونها هم فقط جوابها رو حفظ کردن، میخوان که تموم بشه و هیچ تلاشی برای جواب دادن به سوالها نمی کنن و همین باعث میشه که نمرشون از 5 یا 6.5 بیشتر نشه. range is limited یعنی چی؟ توی اسپیکینگ آیلتس اگزمینر به دنبال اینه که ببینه رنج وکابیولری و رنج گرامر شما آیا به اندازه کافی گسترده هستش یا نه. متاسفانه توی پارت 3 کسانی که نمره 5 تا 6 میگیرن رنجشون خیلی محدوده، هم رنج وکابیولریشون محدوده هم رنج گرامرشون و همین باعث میشه که توی آزمون اسپیکینگ آیلتس نمرهشون بیشتر از 6.5 نشه. اما داوطلبی که توی پارت 3 اسپیکینگ آیلتس نمره 7 تا 9 میخواد چی کار میکنه؟ attempt every question یعنی اگر سوالی هم ازش پرسیده بشه که جوابش رو ندونه و هیچ
ایده‌ای در موردش نداشته باشه اما تلاش میکنه که بهش جواب بده. فرض کنید توی کافی شاپ با دوستتون نشستین، دوستتون ازتون یه سوال میپرسه. اگر شما جوابی نداشته باشین حداقل سعی میکنین یه جوابی بهش بدین. شاید بهش بگین هیچ ایده‌ای ندارم، نمیدونم چی بگم، اما اینجوریه. اما یه جوابی میدین. توی پارت 3 اسپیکینگ آیلتس هم اگر سوالی ازتون پرسید که نتونستین به اون جواب بدین و هیچ ایده‌ای نداشتین، حداقل تلاش کنین یه جوابی بهش بدین. خالی نذارین، نگین I don't know. سرتون رو تکون ندین به معنی اینکه نمیدونم. یه جوابی بهش بدین. Lots of development یعنی چی؟ یعنی هر چقدر توی پارت 3 طولانی تر صحبت بکنین نمرتون بالاتره. یعنی کاندیدایی که نمره 7 تا 9 توی پارت 3 اسپیکینگ آیلتس میگیره خیلی طولانی جواب میده و این طولانی جواب دادن داره به اگزمینر میفهمونه که من بلدم انگلیسی صحبت بکنم و کاملا نچرالی صحبت میکنه. کاملا نچرالی بدون اینکه چیزی رو حفظ کرده باشه صحبت میکنه و طولانی هم صحبت میکنه. No problem talking about a range of different topics. درسته. ببینید اینجا رنج وکابیولری و رنج گرامر رو باید به رخ اگزمینر بکشیم. توی پارت 3 اسپیکینگ آیلتس شما باید رنج بالایی از وکابیولری و رنج بالایی از گرامر رو استفاده بکنید و در این صورتی که نمره اسپیکینگ آیلتس بین 7 تا 9 میشه. پس دیدین الان پارت 3 هم نیاز نیست کار سختی رو انجام بدین برای اینکه نمرتون توی اسپیکینگ آیلتس بالای 7 بشه. کافیه همه سوالات رو جواب بدین، حتی اونایی که بلد نیستین رو به صورت طولانی جواب بدین. برعکس پارت 1 اسپیکینگ آیلتس که باید کوتاه جواب بدین، اینجا طولانی باشه جواباتون و رنج وکابیولری و گرامرتون هم گسترده باشه. بچه این ویدیو هر چیزی که راجع به اسپیکینگ آیلتس نیاز بود در موردش بدونید رو من توش گفتم. اگر سوالی دارین توی کامنت ها برام بنویسین، ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، پیج اینستاگرام هم لینکش توی دیسکریپشن همین ویدیو هست، اون رو هم فالو بکنید.